آماریمو تشکیل میدن. آماد تکتی رو باز کرد، مقدم بازی کنه سپری منچستر یونایتد. پاس عالی آماد و ضربه تمام کننده امبومو. صلاح، خاکپو، ایساک در دو سمت حرکت کردن. پاس عالی برای خاکپو، توپش به تیر دروازه میخوره. پاس عالی برای کونیا، سانت انجام میشه روی دروازه. مامارداشویلی، کرکز، یه موقعیت در مقابل دروازه، یه پاس او انداخته میشه موقع برای ایساک. بهترین مربی به هدایت یونایتد، تو بیاد روی دروازه. خاکپا نرسید در به بازی نیومد، یک ضربه بازم به تیر دروازه میزنه. لیورپول هست، کرکز سانت میکنه روی دروازه. صلاح کجا زد ضربهشو؟ بازه ویرتس، حالا برای کیز و بالاخره خودش در نقش گلزن ظاهر میشه. لیورپول برمیگرد. این ضربه از راه دو توپ پشت کیزا برخورد میکنه، توپ بعدی میاد روی دروازه و مگوایر. برای دیدن خلاصه بازی‌های بیشتر پیج فوتبال 19 رو فالو کنید.